آیا میدونید چند نوع نون ما در زبان انگلیسی داریم و از کدام ساختار برخوردار هستند؟ برای دانستن این همه معلومات که ما چند نوع اسم در زبان انگلیسی داریم، تا آخر ویدیو ما رو همراهی نمایید. سلام دوستان عزیز، امید که جور صحتمند باشین، از صحت کامل برخوردار باشین. خوش آمدید به من محمد الله دانشیار به بخش دوم از نون که ما در زبان انگلیسی داریم. خب دوستان عزیز، درس امروز ما در رابطه با نون هست. نون چی هست؟ اگر ویدیو اولی ما رو ندیدید، ویدیو اولی ما رو تماشا بکنید و بعدا با این ویدیو بیایید. دوستان عزیز، نون یا اسم، noun is the name of some person, place or things. noun میگیم عبارت از اسم شخص، شی و مکانی است. و همچنین میگیم نون عبارت از کلمه است که برای نامیدن شی، شخص و مکان مورد استفاده قرار میگیرد. و معلومات بیشترش رو ما در ویدیو قبلی توضیح داده بودیم. خب در این ویدیو فقط چند نوع نون داریم. ما در زبان انگلیسی بیشتر از 7 نوع نون داریم. یعنی 7 نوع نون ما در زبان انگلیسی داریم. نوع اول از او هست proper noun یا اسم خاص. اسم خاص چی است؟ What is proper noun? Proper noun is a noun which indicates for a specific person, place or things. اسم خاص عبارت از اسمی است که برای یک شخص مشخص، یک شی مشخص و برای یک مکان مشخص دلالت میکنه. چه قسم؟ دوستان عزیز، مثلا ببینید ما افغانستان از خود جغرافی مشخص داره، یک مکان مشخص داره. پس یک مکان مشخص چی کرد؟ دلالت کرد. پس میگیم اسم چی است؟ اسم خاص است. همین قسم مثلا black marker یا مثلا black board، تخته سیاه، این یک به یک شی مشخص دلالت میکنه. و همین قسم علی میگیم به یک شخص مشخص دلالت میکنه. پس اینها در مجموع اسم چی هستن؟ اسم خاص. هرگاه اگر اسم ما به یک شخص مشخص، به یک شی مشخص، به یک مکان مشخص دلالت کرد، برش میگیم اسم چی؟ اسم خاص. مثلا میگیم به طور مثال example I live in Afghanistan. من در افغانستان زندگی میکنم. افغانستان چی است؟ اسم خاص است. پس همین قسم I need for a black pen، من به قلم سیاه ضرورت دارم. black pen اینجا اسم چی است؟ اسم خاص. و همین قسم ما اگر بگیم he is علی، او است علی اینجا اسم چی است؟ اسم خاص. خب نوع دوم از نون یا اسم ما عبارت از اسم عام هست. اسم عام برعکس اسم خاص است. میگیم common noun is a noun which does not indicate or which is not indicating for a specific person, place or things. که به یک شخص مشخص، به یک شی مشخص و به یک مکان مشخص دلالت نمیکنه. مانند چی؟ boy، یک کلمه هست که مثلا برای تمام بچه‌ها استفاده کرده میتونیم. پس این اسم چی است؟ اسم عام هست. مثلا country، کشور، ما با تمام کشور گفته میتونیم. پس در فلحاظ این اسم چی است؟ اسم عام هست. همین قسم البته مثلا اگه ما به یک شی بگیم مثلا مارکر، کامپیوتر، اینها در مجموع اسم چی میشن؟ اسم عام میشه. خب به طور مثال مثلا میگه I live in Afghanistan country، من در کشور افغانستان زندگی میکنم. افغانستان این اسم خاص است، country اسم عام هست. و همین قسم ما میگیم I need for marker، من برای یک مارکر ضرورت دارم. مارکر این اسم عام هست. و همین قسم اگر ما بگیم که he is a boy، او است یک پسر، در قسمت اینجا boy یک اسم چی است؟ اسم عام هست. این هم در رابطه با اسم عام. نوع سوم از نونها یا اسمهای ما عبارت از چی هستند؟ عبارت از اسم ذات هست یا بهش میگن concrete noun. What is concrete noun? Concrete noun is a noun that we can see that, we can touch them, it has foreign existence. And a physical existence it has also as well. میگیم concrete noun اسم ذات عبارت از اسمی هست که وجود فیزیکی داره، وجود خارجی داره، قابل دید هست، قابل لمس هست. مثلا مارکر چیزی است که میبینیم، مثلا وجود فیزیکی داره، خارجی داره، قابل لمس است. مثلا انسان قابل لمس است، کامپیوتر قابل چی است؟ لمس است. پس در مجموع اسمش اسم ذات. و همین قسم داریم اسم معنی یا abstract noun. abstract noun برعکس concrete noun هست. abstract noun اسم معنی is a noun which we cannot see them, we cannot touch them, and it doesn't have any foreign existence and physical existence. میگیم اسم معنی عبارت از اسمی است که نه وجود فیزیکی، نه وجود خارجی، نه قابلی و نه قابلیت لمس را دارد. پس در مجموع میشه اسم چی؟ اسم عام. ماننده poverty، فقر و بیچارگی. خب ندیده میشه، نه قابل لمس است، بگی قدر فقر است بگی. خب نمیشه نه. چون اسمی چی است؟ اسم معنی هست.
و همین قسم knowledge علم، همین قسم مثلا coldness سردی و مثلا warm گرمی، اینها در مجموع اسم چی هستن؟ اسم معنی هستن. این هم بود در رابطه با 4 نوع اسم ها که ما در زبان انگلیسی داشتیم و البته 7 نوع داشتیم و برای دانستن 3 نوع بیشتر دیگهش چنل ما رو سابسکرایب بکنید، زنگوله را فشار بدهید، ویدیو ما رو لایک بکنید و منتظر ویدیو بعدی ما باشید. این هم بود در رابطه با 4 نوع از اسم ها. امید که از چیزی فرا گرفته باشین و همچنان تشکر از توجهتان که تا ایدم ما را همراهی کردید. Thank you so much. Have a nice day. See you soon.